سلام به همه بینندگان عزیز. امروز قراره یکی از شوکه کننده ترین پشت پرده های دنیای کانال های عشایری ایران رو با شما در میون بذاریم. موضوع امروز ما درباره کانالی است به نام پرنشالیز. کانالی که خودش رو نماینده زندگی سخت و ساده عشایری معرفی میکنه، ولی پشت پردش چیزی جز دروغ، فریب و سوء استفاده از احساسات مردم نیست. همه چیز از یک داستان ساختگی شروع شد. صحنه‌ای که در نگاه اول میتونست دل هر کسی رو بلرزونه. زن جوانی در دل کوهستان بدون امکانات در حال زایمان بود با کمک چند زن عشایر. اما پشت این تصویر تاثیرگذار نقشه شیطانی وجود داشت، چون اون زن قبلاً در بیمارستان زایمان کرده بود. بله، دقیقاً همون روز. فقط یک روز بعد برگشتن به کوه، پارچه‌ای زیر لباسش گذاشتن و جلوی دوربین نقشی رو بازی کردن که دل میلیون‌ها نفر رو لرزوند. اما هدف چی بود؟ فقط یه چیز: بازدید بیشتر، پول بیشتر، فالوور بیشتر. بله دوستان، همه چیز نمایش بود. بچه‌ای که تازه از بیمارستان مرخص شده بود، دوباره به عنوان نوزادی که در دل کوه به دنیا اومده، جلوی دوربین ظاهر شد. زن علی صالح که در کانال بعضی وقتا با اسم آسیه و گاهی زهرا معرفی میشه، با پارچه‌ای شکم خودش رو طوری جلوه داد که بارداره، ولی بچهش همون موقع تو بغلش بود. اینجا دیگه فقط دروغ گفتن به مخاطب نیست. اینجا بازی با احساسات و انسانیت ماست. این کانال با چنین صحنه سازیایی نه تنها دروغ گفته، بلکه به شعور مخاطب توهین کرده. ولی این تازه شروع نمایش بود. بعد از سناریوی زایمان جعلی در کوهستان که میلیون‌ها بازدید گرفت و هزاران نفر رو تحت تاثیر قرار داد، علی صالح و تیمش به موفقیت خود پی بردند. فهمیدن که دروغ اگر با احساسات ترکیب بشه میتونه تبدیل به حقیقتی دردناک در ذهن مخاطب بشه. اما اونا به اینم قانع نشدن، چون وقتی پای پول در میونه، دروغ هم میتونه سریالی بشه. نمایش بعدی از جایی شروع شد که آسیه یا همون زهرا، همسر علی صالح، در قاب دوربین ظاهر میشه. اون بچه‌هاش رو به علی میسپره، خدافزی کوتاهی میکنه و با قدم‌های سنگین به دل کوهستان میره تا به قول خودش هیزم بیاره. دوربین اون رو دنبال میکنه، موسیقی غمگین پخش میشه و مخاطب آرام آرام آماده میشه برای چیزی که به زودی قلبشو خواهد لرزوند. ساعت میگذره، روز تغییر میکنه، شب فرا میرسه و ناگهان خبری از آسیه نیست. علی صالح مضطرب، نگران و پریشان، دوربین به دست، چراغ قوه به دست، به دل تاریکی کوه میزنه، تنهاتر از همیشه. و اینجاست که دوربین لحظه اوج داستان رو ثبت میکنه. علی صالح جسد آسیه رو پیدا میکنه توی پایین صخره با چهره آغشته به خون، لباسی خاکی و دسته هیزم که هنوز به پشتش بسته شده. آهنگ غمگین، فریاد علی صالح، اشک، اندوه و پایان تلخ یک مادر. اما واقعیت حقیقتی تلخ‌تره. همه چیز جعلی بود، ساختگی، کاملا نمایشی. آسیه نه تنها زنده است، بلکه خودش پشت دوربین ایستاده. اون همسر علی صالح، فیلم بردار اکثر صحنه هاست و خون روی صورتش فقط رنگ مصنوعی بود، همون رنگ هایی که تو تئاتر یا سینمای آماتور استفاده میشه. هیچ پزشکی، هیچ شاهدی، هیچ مدرکی برای مرگ آسیه وجود نداره. حتی صحنه دفن کردنش که ظاهراً در دل کوه انجام شد، بدون حضور حتی یک نفر از خانواده، فامیل یا اهالی روستا بود. و این خلاف تمام سنت‌ها و رسوم عشایری ایرانه. توی عشایر وقتی کسی میمیره، همه طایفه جمع میشن برای ودا، برای احترام، برای سنت، نه اینکه نصف شب با بیل یه نفر بیاد یه زن رو تنها توی خاک بذاره. نه دعایی، نه فاتحه‌ای، نه حتی یک شاهد. و بعد داستان عاشقانه شروع میشه. چند ماه بعد علی صالح در ویدیوها عاشق دختری به نام معصومه میشه. دختری ساکت، ساده و به ظاهر غریبه که در حقیقت برادرزاده خودشه. در اکثر ادیان از جمله اسلام چنین رابطه‌ای نه تنها حرامه بلکه تابو محسوب میشه. ولی در کانال پرنشالز همه چیز ممکنه. حتی عاشق شدن مردی میانسال به برادرزادش.
فقط برای یه سناریوی دروغین، برای جذب نگاه، برای تحریک احساسات. چرا؟ چون داستان‌های عاشقانه حتی اگر دروغ باشن بیشتر دیده میشن، بیشتر لایک میگیرن، بیشتر فالوور جذب میکنن و آخرش هم بیشتر پول در میارن. در حال حاضر کانال پرنشالز روزانه حدود $3000 از یوتیوب درآمد داره. ولی این همه ماجرا نیست. اونا از طریق شماره کارت، حسابای دلاری، درگاه‌های کمک مالی و حتی فروش کالاهای دیجیتال مثل شکرگزاری برای مادر فقیر تونستن در 2 سال گذشته بیش از $3 میلیون جمع کنن. و بخش تلخ ماجرا اینه که بیشتر کمک‌ها از سوی افراد سالخورده ساده‌دل در اروپا، آمریکا و حتی ایران بوده. افرادی که فکر میکنن دارن به یک خانواده واقعی کمک میکنن، در حالی که واقعیت چیز دیگه است. علی صالح و خانواده‌اش صاحب چندین خودروی لوکسن. چند خونه در شهرهای مختلف ایران دارن و زندگی دارن که هیچ شباهتی به ویدیوهایی که منتشر میکنن نداره. اونا خودشونو فقیر، مظلوم، بی‌پناه، تنها و گرفتار نشون میدن، ولی در حقیقت پشت دوربین دارن با پول مردم زندگی شاهانه‌ای میکنن. من اینجا نیستم که نفرت پخش کنم. من اینجا هستم تا آگاهتون کنم. ما نباید بذاریم سنت‌های اصیل عشایری با نمایش و دروغ لکه‌دار بشن. ما نباید بذاریم فرهنگ بختیاری که یکی از کهن‌ترین فرهنگ‌های ایران زمینه با صحنه‌های جعلی بازیچه طمع و پول بشه. اگه شما هم با این حرفا موافقین، این ویدیو رو لایک کنین، کامنت بذارین و مهمتر از همه اونو با بقیه به اشتراک بذارین. چون حقیقت باید شنیده بشه و دروغ حتی اگر خوب اجرا بشه آخرش برملا میشه. شاید از خودتون بپرسید چرا این کانال موفق شد؟ چرا میلیون ها نفر فریب خوردن؟ جواب ساده است. چون سازندگان این نمایش ها از یک نقطه ضعف مشترک در ذهن ما انسان ها سوء استفاده میکنن. احساسات. ما ذاتاً دلرحم هستیم. وقتی مادری رو میبینیم که در دل کوه بدون پزشک و امکانات بچه‌ای به دنیا میاره، دلمون میلرزه. وقتی میشنویم زنی برای جمع‌آوری هیزم به کوه میره و جسدش پیدا میشه، احساس اندوه، وجدان و کمک کردن بیدار میشه. و وقتی مردی تنها با 3 بچه در فیلم اشک میریزه، ما هم باهاش اشک میریزیم. ولی وقتی این احساسات توسط افرادی فریبکار برای پولدار شدن مورد استفاده قرار بگیره، اون وقت ما دیگه با یک ماجرای انسانی روبرو نیستیم، بلکه با کلاهبرداری احساسی مواجهیم. و اینجا مسئله فقط پرنچالیز نیست. چندین کانال مشابه دیگه هم وجود دارن که دقیقاً از همین مدل کپی گرفتن. زایمان‌های ساختگی، مرگ‌های ساختگی، عاشقانه‌های نمایشی و حتی نمایش فقر مصنوعی برای جذب کمک. اونا فهمیدن که یک قاب از یک کودک گرسنه یا مادری تنها میتونه هزاران دلار جذب کنه. پس فقر رو بازی میکنن، تنهایی رو بازی میکنن، درد رو بازی میکنن. ولی اینها بازی نیست. این سوء استفاده از اعتماد مردمه. این خراب کردن آبروی یک فرهنگ اصیل و کهنه است. عشایر ایران از جمله بختیاری‌ها یکی از نجیب‌ترین و شریف‌ترین اقوام این سرزمین هستند. نسلی که با دست‌های پینه بسته و دل‌های پاک سالها در دل طبیعت زندگی کردند، آبرو داشتن، احترام داشتن، غرور داشتن. اما امروز عده‌ای دارن با نام عشایر دروغ میسازن و با جعل واقعیت سکه شهرت و ثروت میزنن، بدون اینکه حتی لحظه‌ای فکر کنن دارن چه بلایی سر چهره فرهنگی ایران میارن. این کانال‌ها نماینده عشایر ایران نیستن، اونا نماینده حرص و طمع هستن، نه سنت، نه افتخار، نه حقیقت. ما این ویدیو رو ساختیم تا شما رو آگاه کنیم. نه برای حمله شخصی، نه برای کینه، بلکه برای دفاع از حقیقت، برای حمایت از انسانیت. اگر شما هم میخواید جلوی این کلاهبرداری ها رو بگیریم، اگر نمیخواید انسانهای ساده دل قربانی احساسات خودشون بشن، پس لطفاً این ویدیو رو به اشتراک بذارید، لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید، نه برای ما،
برای حقیقت. ما در برابر این دروغ‌ها تنها نیستیم. وقتی صدای ما به هم بپیونده، میتونیم فریاد حقیقت رو بلندتر از فریاد دروغ پخش کنیم. با هم جلوی فریب رو بگیریم برای عشایر واقعی، برای ایران و برای وجدانهامون